درود دوستان، این قسمت ادان اسپیس کرافت رو برای ماینکرافت بدراک میخوام معرفی کنم. خب رفقا، برای سفر به فضا اول از همه شما نیاز دارید که یک سری آیتم ها و همینطور مکانیک هایی رو برای خودتون آماده کنید تا بتونید سفینه فضاییتون رو راه اندازی کنید. برای این کار اول از همه باید یک وسیله به اسم اسمبلی درست کنید که این قسمت بهتون دارم رسیپی ساختش رو نشون میدم. خب طبق همین رسیپی که این بالا هست میرم سراغ ساخت این اسمبلی که اول از همه باید این قسمت یه دونه بلاک آف آیرون یا بلاک آهنی بذارم. این قسمت ردستون داست، مس و آهن. همینطور که میبینید برای من یه دونه از این وسیله های اسمبلی درست کرد. از قبل این قسمت یه دونه از این اسمبلی ها رو گذاشتم. وقتی که روش کلیک میکنم همینطور که میبینید همچین پنجره برام باز میشه که خیلی شبیه به کرافتینگ تیبل هست، ولی تفاوت این قسمت با کرافتینگ تیبل اینه که شما میتونید فقط به کمکش وسایل فضایی رو درست کنید. مثلا با گزینه اول میشه یه دونه سولار پنل یا همون صفحه خورشیدی درست کرد که به شما برق میده، یا توربین بادی که برای تجهیزات بعدی حتما به این تولید کننده های برق نیاز هست. برای اینکه بتونیم بعضی از مواد اولیه رو درست کنیم مثل این استیل ها یا حتی این آیتم های جدید، نیاز هست که ما یه دونه از این پرشورایزد فرنس ها رو درست کنیم که مواد اولیه‌اش برای ساختش اینا هست. برای اینکه بتونید وسایل مورد نیازتون رو از این قسمت درست کنید باید این قسمت های قرمز رنگ رو پر کنید. مثلا این قسمت گفته که بلاک آهن میخواد، پس من سر جای مشخص شده قرارشون میدم. وقتی که آیتما سر جاشون قرار بگیره همینطور که میبینید کادر داخلش یا بک‌گراندش سبز رنگ میشه که یعنی درست گذاشتم. بعدیش بلاست فرنس هست دیگه، کاپر اینگوت و ردستون داست و آیرون اینگوت. خب همینطور که میبینید این قسمت به هم نشون میده که آیتمم آماده است. اینونتوریم رو خالی میکنم و همینطور که دیدید به هم پرشورایزد فرنس رو داد. خب حالا اگر که بخوام از این فرنس استفاده کنم نیاز به برق دارم. برای فعال کردن این فرنس باید حتما از این کابل ها استفاده کنید که باید یه قسمتش تصویرده باشه به این فرنس و قسمت بعدیش رو هم هر چقدر که دوست داشتید میتونید بکشین تا بتونید به کمکش فرنس رو روشن کنید. خب همینطور که میبینید من کابل کشی ها رو انجام دادم. حالا کافیه که از این توربینای بادی استفاده کنم. خب همینطور که میبینید این کابل های برق روشن شده، توربینا هم داره کار میکنه و همینطور که میبینید انرژی خیلی کمی داره تولید میکنه. حالا اگر که من به جاشون از این صفحه‌های خورشیدی استفاده کنم چه اتفاقی میفته؟ حالا اگر که تعدادش رو بیشتر کنم همینطور که میبینید تا آخرین درجه از قدرتش داره استفاده میکنه. این قسمت همینطور که میبینید میتونید مواد اولیه برای ساخت بعضی از تجهیزاتی که اینجا داره نشون میده رو درست کنید. مثلا این چیه؟ این سیلیکونه. برای ساخت سیلیکون همینطور که میبینید به کوارتز نیاز دارین، یا مثلا برای ساخت استیل به کل نیاز هست و همینطور آهن. به فرض من میخوام که استیل رو درست کنم، کافیه که این قسمت آیرونا رو قرار بدم و این قسمت هم کل. همینطور که میبینید شروع میکنه به ساختن مواد اولیه‌ام و همینطور که میبینید به هم 3 تا استیل داد. خب این سر و صداش یکم زیادیه، بهتره که خاموشش کنم. و اما نوبت میرسه به دستگاه بعدی، یعنی ایریو کالکتور. همینطور که میبینید داره 2 تا محفظه به هم نشون میده که یکیش برای ساخت یک ماده است و دیگریش هم برای ساخت یه ماده دیگه که فکر کنم این اکسیژن، این یکی گاز گلخونه‌ایه. خب همینطور هم که میبینید این قسمت باز هم نیاز به برق داره، پس بهتره که این قسمت رو هم تکمیلش کنم تا سیستم برق کشیمم راه اندازی بشه.
خب همینطور که بهتون گفتم این قسمت مخصوص اکسیژن هست و چون که الان من روی زمین هستم داره به طور اتوماتیک شروع میکنه به ساخت اکسیژن. حالا برای اینکه این اکسیژن ها رو بتونم ذخیره کنم نیاز دارم به استفاده از این کنیسترها. همینطور که میبینید چون که اینجا اکسیژن ها پر شده به اندازه کنیستر رو شروع میکنه پر کردن این اکسیژن ها. خب قسمت بعدی که بهتون گفتم مخصوص گاز گلخونه‌ایه که برای اینکه بتونید این گاز رو تهیه کنید حتما باید از گاو استفاده کنید. همینطور که میبینید داره این قسمت شروع میکنه به پر شدن. هر چقدر که تعداد این گاوها رو بیشتر کنیم سرعت پر شدن این قسمت افزایش پیدا میکنه. میبینید سرعتش خیلی رفت بالا. حالا مثل بخش قبلی دوباره من از این کنیستر استفاده میکنم و همینطور که میبینید شروع میکنه به پر کردن کنیستر. نوبت میرسه به بخش ریفاینری. حالا این چی هست؟ این قسمت باید اکسیژن و همینطور متان رو با هم دیگه ترکیب کنیم تا بهمون یک مخلوطی بده که باعث میشه سوخت جت ما برای سفر به فضا آماده بشه. دوباره این قسمت هم مثل بخشای قبلی نیاز به برق داره. فقط یه مشکلی هست، اونم اینه که باید تعداد زیادی از این متان و اکسیژن استفاده کنید تا این قسمت کاملا پر بشه تا به شما سوخت جت رو بده. پس من تعداد زیادی از این اکسیژن رو میذارم اینجا و همینطور متان. A few moments later. خب رفقا یه چیزی رو متوجه شدم، اونم این بود که حتما نیاز نیست بذارید تا آخر این قسمت پر بشه. کافیه که تا یه اندازه‌ای که مثلا تا روی این خطا پر شد این کنیسترهای خالیتون رو قرار بدید اینجا تا بهتون سوخت جت یا همون متالوکس بده. فرض میگیریم که تمام آیتم‌های مورد نیازمون رو درست کردیم و این قسمت هم لانچ پدمون رو آماده کردیم. حالا این قسمت برای بخش سروایول هست که باید توی سروایول حتما این کارا رو کنید تا بتونید لانچ پدتون رو درست کنید. اگر که در حالت کریتیو بودین کافیه که وارد منو بشید و در بخش آیتم ها برید به پایین صفحه و بخش ماشینز و این قسمت لانچ پد رو پیدا کنید. خب من لانچ پد رو همینطور که میبینید اینجا قرارش دادم. حالا کافیه که روی این قسمت ضربه بزنم. این قسمت هم باز هم به چی نیاز داره؟ به برق. حالا کافیه که بزنم روی صفحه و همینطور که میبینید همچین پنجره‌ای برای من باز میشه که وسطش نوشته لانچ یا همون پرتاب. خب این قسمت گفته که میخواید کجا برید که برای مشخص کردن مکان بعدی میشه وارد این گزینه شد. خب رفقا اگر که تا این لحظه از این گیم پلی آموزشی خوشتون اومده خیلی خوشحال میشم که کانال یوتیوبم رو سابسکرایب کنید و زنگوله کناریش هم فعال کنید تا از قسمت‌های بعدی با خبر بشید و همینطور خودتون هم نظراتتون رو با من به اشتراک بذارید و بگید که دوست دارین در قسمت‌های بعدی چه نوع ادان یا مادی رو برای شما بررسی کنم و آموزش بدم. خب همینطور که می‌بینید این قسمت داره بهم گزینه‌هایی رو نشون میده برای سفرم به فضا. مثلا سیاره بعدی ماه هست، اینجا هم که همین زمین خودمونه، اینجا مریخه، این قسمت هم سیاره آندرلا هست و همینطور میشه رفت به ایستگاه فضایی. حالا من خودم دوست دارم برم به ایستگاه فضایی، پس اینجا رو مشخص میکنم، این فرم رو میزنم و همینطور که میبینید مشخص شد. میرم در بخش بعدی که بخش متریال ساخت کشتی فضاییه یا همون راکت فضایی. برای ساختش هم باید اتاقک‌های مورد نیاز رو درست کرد. کافیه که در حالت سروایول برین به بخش اسمبلی و برید پایین صفحه و همینطور که میبینید شما میتونید در 3 سطح متفاوت سفینه فضاییتون رو درست کنید که کمترین و ابتدایی ترین حالتش حالت اول هست و پیشرفته ترینش هم حالت سوم.
حالا من دوست دارم که حالت سوم رو امتحان کنم. حالا کافیه که این 4 تا پارت رو سر جاهای مشخص شدهشون قرارشون بدم. خب همینطور که میبینید راکت فضایی من به طور کامل ساخته شد. حالا کافیه که از این قسمتی که میبینید متالوکس یا همون سوخت جت و همینطور اکسیژن رو قرار بدم تا در فضا اکسیژن مورد نیاز و همینطور سوخت کامل رو داشته باشم. این قسمتی که کادرش مشخصه باید متالوکس رو قرار بدم تا این قسمت کامل پر بشه. میرم سراغ ذخیره اکسیژن رو هم ذخیره کردم و لباسم رو به طور کامل میپوشم. خب تمام تجهیزات تکمیل شد و آماده رفتن به فضا هستم و کافیه که موشکم رو لانچ کنم. خب همینطور که میبینید تایمر هم داره و داره میشماره. با یه افکت خیلی قشنگ و نرم موشکم شروع کرد به پرواز کردن. کیفیت ساختش واقعا عالیه، به خاطر همینه که این ادان یکی از گرونترین ادانای ماینکرافت بدراک هست. خب از سطح زمین همونطور که میبینید جدا شدم و دیگه وارد فضا میشیم. خب اگر که من در حالت سوروایوال باشم همینطور که میبینید به خاطر اینکه کپسول اکسیژن تنم نیست دارم آسیب میبینم. کافیه که من این کپسول اکسیژن رو قرارش بدم اینجا و همین دیگه همینطور که میبینید دمیج نمیخورم. خب چون که در فضا هستم همینطور که میبینید گراویتی همون جاذبه ضعیفه، به خاطر همین هم سرعت پرشم زیاده هم دیرتر میام روی زمین. این قسمت همینطور که میبینید گزینه آپگرید رو داریم. یعنی چی؟ یعنی من میتونم این ایستگاه فضایی رو گسترشش بدم. مثلا الان من میخوام برم سراغ آپگرید کردن این ایستگاه فضایی. کافیه که وارد اینونتوری بشم، برم به بخش یوتیلیتیز و از این قسمت آپگریدای این اسپیس استیشن رو بردارم و همونطور که میبینید 3 تا سطح متفاوت داره که آخرین سطحش هم سطح سومه. خب کافی که من آپگرید رو بزنمش اینجا و روی آپگرید بزنم. خب همینطور که میبینید یه بخشی به ایستگاه فضایی من اضافه شد. میرم سراغ سطح دوم آپگرید. دو تا از این سولار پنل ها اضافه شد. یه جایگاه دیگه و همینطور باز یه دونه از این کریدورای جدید. حالا اگر که من برم سراغ سطح سوم چه اتفاقی میفته؟ بله همینطور که میبینید دوباره از این سولار پنل ها اضافه شد و میشه گفت که ایستگاه فضایی به طور کامل اینطوری تکمیل میشه. بسیار عالی و خوش ساخت این ادان ماینکرافت بدراک. خب دیگه این قسمت رو غیر فعالش میکنم. همینطور هم که میبینید میتونم از پنجره
سفینه‌مو رو ببینم و همینطور زمین رو. حالا اگر که میخوام از این قسمت عبور کنم میتونم راحت‌تر زمین رو ببینم. بریم ببینیم اینجا چه خبره. مثلا اینجا چیه؟ اوه چه باحال. دقیقاً مثل فضانوردا. فقط متاسفانه یه چیزی که هست اینه که جت پک نداره. اگر که داشت خیلی قشنگتر میشد. حالا نمیخوام بیفتم پایین. ببینم دیگه چه اتفاقی میشه اینجا بیفته. اینجا رو خورشید اینجاست، اینجا هم ماهه. چه باحال. خب ترجیح میدم که فقط من بخش ایستگاه فضایی رو بهتون نشون بدم و خودتون به سلیقه خودتون هر کدوم از سیاراتی که دوست داشتید رو بعدا میتونید کشف کنید. حالا من خودم دوست داشتم برم سراغ ایستگاه فضایی. چه قشنگ ساختنش. اینجا مثلا کابله. اگر که من خودم رو از اینجا پرت کنم به سمت زمین، آیا مثلا مثل دنیای واقعی اینجوری هست که نیروی گرانش زمین باعث بشه من شروع کنم به سوختن یا نه؟ میخوام امتحانش کنم. دره کجا بود؟ اینجاست. خب برای اینکه حالتش رو امتحان کنم بهتره که بازی رو بذارمش روی حالت سروایول. خب گذاشتمش. حالا دوست دارم خودم رو پرت کنم پایین برم به سمت زمین. اگر که مثل واقعیت درستش کرده باشم باید شروع کنم به سوختن و ذوب شدن. بله دقیقاً مثل دنیای واقعیه. عالی بود. خب خودم دیگه میخواستم از همون سفینه فضایی برگردم زمین تا بهتون بخشای بعدی این ماد ماینکرافت بدراک رو معرفی کنم. خب قسمت بعدی که باید بهتون معرفی کنم بخش کواری یا همون معدن کاوی هست و همینطور یه بخش دیگه هم بود. ببینم. بله بخش مک چارجینگ استیشن و همینطور سپیس مک. اول از همه میرم سراغ کواری یا همون معدن. دوباره برای این قسمت هم به برق نیاز هست که دیگه نمیخوام این قسمت از کابل برق استفاده کنم. حتی همین سولارا رو بذارمشون به این صورت اینجا شروع میکنه به کار کردن. این قسمت داره نشون میده که میخوام که وسعت این معدن چقدر باشه. مثلا دوست دارم که بذارمش روی 8 که یکم وسیع‌تر باشه، یا مثلا 16 یا حتی 32. خب روی همون 4 میذارمش که اندازش به همین شکل باشه. باید سایزش رو همین قسمت ست کنم. پس روی همین میزنم، کینفرم رو میزنم و همینطور که میبینید پیغام داد که این قسمت ست شده. کافیه که من روی این دکمه بزنم تا شروع کنه به ساختن معدن. بله همینطور که میبینید معدن رو ساخت و داره شروع میکنه به کندن زمین. خب آیتمایی که میکنه خیلی راحت این قسمت قرارشون میده، یعنی روی بخش دستگاه معدن، و شما میتونید خیلی راحت آیتمایی که این قسمت داره به دست میاد رو داشته باشین. تا داره کارشو انجام میده میرم سراغ بخش بعدی، یعنی بخش رباتیک. این بخش در واقع ایستگاه شارژ ربات فضایی شماست که وقتی رباتتون رو به کمک اسمبلی ساختید میتونید توی این بخش اسپاونش کنید.
برای اینکه اسپان بشه کافیه که اسنیک برید، بعد بزنید روی این قسمت تا رباتتون اسپان بشه. خب دوباره برای این قسمت هم شما نیاز دارین که برقش رو تأمین کنید. چرا؟ چون که همینطور که میبینید وقتی که برای بار اول وارد ربات میشین پاور نداره یا همون برق نداره و شما نمیتونید ازش استفاده کنید. برای اینکه قابل استفاده بشه کافیه که برقش رو روشن کنید. هر چقدر که تعداد اینا بیشتر باشه سریعتر این شارژ میشه. حالا همینطور که میبینید من سوارش شدم و داره صدای شارژ شدن این ربات رو میده. داره نشون میده که داره شارژ میشه با همچین افکتی. ربات هم شارژ شد. حالا میتونم خیلی راحت سوارش بشم. حتی میتونید باهاش بپرید. فعلا مکانیزماش تکمیل نشده. مثلا نمیتونید از دستاش استفاده کنین یا قابلیت های دیگه‌اش. فقط میتونید الان باهاش راه برین و بپرین. همین. خب همینطور که میبینید حالت بازی رو به شب تغییر دادم و حالا میخوام که لامپای این ربات رو روشن کنم. بله همینطور که میبینید این ربات داینامیک لایت داره یا همون روشنایی داینامیک که هر جایی که برید همون قسمت رو براتون روشن میکنه. میشه روشن خاموشش هم کرد. خب اینم از این. خب رفقا سپاس فراوان بابت اینکه تا آخرین قسمت با من همراه بودید و معرفی ادان سپیس کرافت رو با من تماشا کردید. امیدوارم که از این قسمت هم راضی بوده باشین. خیلی خوشحال میشم که کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله کناریش هم فعال کنید تا از قسمت‌های بعدی و همچنین معرفی مادهای جدیدتر با خبر بشید. شما میتونید خیلی راحت این ادان رو از کانال تلگرامم دانلود و توی بازیتون نصبش کنید. و همچنین فراموش نکنید که عضو کانال تلگرام و اینستاگرام هم بشید که اونجا هم کلی بهتون ادان‌ها و همینطور مادهای مختلف ماینکرافت جاوا و بدراک رو معرفی کردم. پس تا قسمت آینده خدا نگهدار.